درود به همه دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدین. امیدوارم حالتون خوب باشه. تو قسمت قبل بخشای مختلفی رو از شهر لنگرود با شما به اشتراک گذاشتم. الان توی تعطیلات نوروز هستیم و مسافرای زیادی برای تفریح به این شهر اومدن. لطفاً تا آخر ویدیو همراه من باشید تا با هم قدم بزنیم و با حال هوای مردم شمال ایران بیشتر آشنا بشیم. شهر لنگرود در شرق استان گیلان قرار داره و یکی از زیباترین شهرهای شمال ایرانه. صنایع دستی، چای، ابریشم، برنج و انواع نان و کلوچه محلی از سوغات معروف این شهره. شهر لنگرود روستاهای بسیار زیادی داره و به همین دلیل بازار محلی اون در استان گیلان بسیار معروفه و شما میتونید به صورت مستقیم از کشاورز و یا باغدار محصول رو خریداری کنید. این بازار به صورت هفتگی در روزهای شنبه و چهارشنبه در شهر برگزار میشه.
فاصله شهر لنگرود از تهران حدود 340 کیلومتره و با داشتن جاذبه‌های گردشگری زیبایی مثل دریا و کوه یکی از بهترین انتخاب‌ها برای سفره. لینک آدرس این شهر رو در قسمت دیسکریپشن ویدیو قرار دادم تا به راحتی مسیریابی کنید. دوستان عزیزم، خیلی ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا با هم به اماکن تفریحی بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. ویدیوهای زیادی توی پیج هست که شما رو با اماکن گردشگری ایران آشنا میکنه. امیدوارم سفر کنید و از زندگیتون لذت ببرید.